سلام به همه دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما امشب اومدیم به یکی از محله های لوکس شیراز تا از نزدیک جزئیات اینجا رو در شب با هم ببینیم. اسم این محله لوکس عفیف آباد هست که در مرکز شهر شیراز قرار داره. اینجا شما میتونید هر نوع لباس زنونه، مردونه و کفش رو تهیه کنید با کیفیت عالی و خیلی از مردم شبها برای خرید به اینجا میان. تو این ویدیو همچنین با هم به یکی از لوکس ترین و بهترین مرکز خریدهای شهر شیراز سری میزنیم. پس برای دیدن جزئیات این محله زیبا تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و فراموش نکنید که کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای جذاب بعدی رو از دست ندید. آقایون خوشتیپ بکن. برای
خودت همیشه دیگه